چیزی که میشنوین آخرین قطعه موزارت قبل از مرگ ناگهانشه. توی قصه امشب داستانشو براتون تعریف میکنم. تو تابستون سال 1791 یک مرد ناشناس با شنل طوسی رنگ به در خونه موزارت میره و از اون یه درخواست عجیب میکنه. این مرد میگه که من همسرم رو به تازگی از دست دادم و از تو میخوام یک قطعه سفارشی، یک مرثیه برای یاد بود اون برام بنویسی. موزارت همین پروژه رو قبول میکنه، اما به محض قبول کردن پروژه شروع به مریض شدن میکنه و روز به روز بدتر و ضعیفتر میشه و همونطور که پیش بینی میشه موزارت در سن 35 سالگی جونش رو از دست میده و فوت میکنه. اینجا همسرش از شاگردای موزارت میخوان که این قطعه رو تموم بکنن و اونا با توجه به یادداشت‌هایی که موزارت جا گذاشته ریکویم رو به پایان میرسونن. اما علاوه بر خود این قطعه که احساس مرموز بودن رو به آدم دست میده، این مثل چیزی هم خیلی عجیبه. توی یکی از نامه‌هایی که موزارت برای همسرش نوشته بود، نوشته که یکی از شاگرداشون رو مسموم کرده و جالبه بدونین که اون شاگرد توی تموم کردن قطعه دست داشته. تا فردا و یه قصه دیگه. خدافظ.